سلام دوستای عزیزم، خدا کنه خوب باشین و ماه مبارک رمضان به خوبی و خوشی سپری کنین. امروز چپلی کباب داشی از کوفته مرغ تیار میکنم که بسیار صحی و کم روغن است و مخصوصا بر کسایی که تکلیف چربی خون دارن بسیار خوب است. میتونین همراه چتنی و هر چیزی که اشتها دارین نوش جان کنین. مواد لازم: 1 کیلو کوفته مرغ، 2 عدد پیاز متوسط گشنیز کمه، سیر و زنجبیل تازه، 1 عدد تخم و 1 عدد کچالوی متوسط. خب دوستای عزیز، مواد را مندازیم داخل همزن برقی و که خوب ریزه شوند. بعد از او داخل ظرفه که کوفته مرغ است مندازیم. 1 عدد تخم مرغ اضافه میکنیم و همچنان 1 قاشق غذاخوری آرد سوخاری مندازیم. نمک و مرچ سیاه به قدر ضرورت و از هر مساله 1 قاشق چایخوری، تندوری مساله، زردچوبه، زیره، تخم گشنیز و همچنان مرچ سرخ که تند است دلخواست اگر دوست داشتین مندازید. خوب مخلوط میکنیم و میگذاریمش در یخچال برای نیم ساعت. خب بعد از 30 دقیقه کوفته را از یخچال میکشیم و در یک ظرف کوچک کمه روغن زیتون مندازیم که در دست زده شود، به خاطر که کوفته نمیچسبه در دست اگر از روغن استفاده کنیم. اینا رو شکل میتیم و در ظرف در پتنوس داش میمانیم و به حرارت 350 درجه فارنهایت یا 176 درجه سانتیگراد در داش میمانیم. و یک چیز دیگه دوستای عزیز، یادتان نره که بعد از 10 دقیقه کوفته را از داش میکشیم و سر روی میکنیم. همراه 1 برس همراه روغن زیتون هر دو طرف روغن میزنیم کمه و دوباره در داش میمانیم که تا که سرخ شوه و صحیح بریان شوه. چپلی کباب داشی آماده شد، بسیار مزه‌دار و بسیار مقبول سرخ شدن. حالا میریم سراغ تیار کردن کچالو یا سیب زمینی. کچالو را قبلا پاک شستیم و ما امروی پوستش درست میکنم. اگر خوش نداشتین میتونین که کچالو را پوست کنین. خب هر کدامش گرد قطع کردیم و روغن زیتون سرش مندازم و ای 2 مساله دیگه که میبینین، یکیش اورگانوس و دیگهش تایمز است یا آویشن کم مندازیم سرش که بسیار خوشبوی هستن. نمک و مرچ سیاه به قدر ضرورت سرش مندازیم و همچنان جعفری خشک که مثل نعنای خشکوار است در سرش اضافه میکنیم و میگذاریمش در داش تا که سرخ شوند و بعد از چند دقیقه پتنوسه میکشیم و کچالو را سر روی میکنیم که روی دیگه شام پخته شود.
دوستای عزیز، کباب داشی کوفته مرغ آماده شد. بسیار خوشمزه است. اصلا چرب و پروغن نیست. بر کسایی که چربی خون دارن یا تکلیف معده دارن توصیه میکنم که از غذاهای سرخکدگی و پروغن پرهیز کنن، مخصوصا دمای مبارک رمضان که خدا نخواسته تکلیفشان زیاد نشه. اگر تازه از چنل ما دیدن میکنین لطفاً سابسکرایب کنین تا ویدیوهای بعدی ما را دیده بتانین. از کامنت های زیبایتان یک جهان تشکر. روز و روزگارتان خوش.